همیشه ما گفتیم و باز هم میگویم که هدف اساسی ما انشاءالله به خاطر الله مهربان هست و به خاطر خدا هست. حیوانات وحشی هستن، اونها بگیم که ممکن حلال نباشن و همین خاطری که ما گفتیم گناه دیگر را به کلا نگیریم. بسیار از برادران میپرسیدن که یگان گپ خبرش است که دیگر نوار نمیگذاره. نه الحمدلله یگان گپ خبر نیست، یگان کمودیم. با سلام و درود فراوان بینندگان گرامی، شروع میکنیم برنامه را با نام و یاد الله مهربان. بینندگان گرامی انشاءالله که نوار را تا آخر تماشا بکنید. نوار بسیار نوار مهم و فایده آور هست و همچنین نوار را برای یار و دوستان و رفیقان و کسانی که دوستشون می‌دارید نوار را پهن بکنید تا اینکه آنها را با خبر باشند و انشاءالله که نوارهای ما همیشه حرکت میکنیم نوارهای خوب و دارای خیر باشد انشاءالله، تا اینکه شما هم از نگاهی که میکنید وقتی خودتان که صرف میکنید یگان فایده برای خودتان کسب بکنید بلکه ضرر و وقت شما بیفایده نرود. بینندگان گرامی چندین دواهای بگیم طبیعی و خوب و فایده‌آور نو شده است که انشاءالله برای شما اینها را به طور بگیم که زمانهای مناسب برای شما پیشکش میکنیم. اما در این نوار میخوام برای شما برسانم بینندگان گرامی که نرخ‌ها باز هم ارزان‌تر هستند نسبت به پیشگی بعد از عکسی اگرچه عکسی تمام شد، اما نرخ‌ها حرکت کردن بعد از چیزها تا حد امکان تا حد زور مرسگی باز هم مناسب‌تر باشند. مقصد همین نازی فرنگ 1000 روبل بدهد، اما حاضر انشاءالله که 750 روبل ده عکسش رو میتونید که دسترس بکنید. ما گفتم که هر چیزی به خاطر خدا باشد اون خدا خودش یاری میکند، پیشرفت او کار خداوند خودش یاری میکند که به طور گسترده یاری میکند. همین شبکه ما شما یادتون باشد از 100 به 100 پادپیش امروز به 63 64 هزار پادپیش رسیده است، در حالی که ما زیاد وقت خدمتگزاری صرف نمیکنیم. و همچنین در مسئله دورها انسان‌هایی که خریداری میکنن ما بگیم که هر روز از قفای ریکلام اونا میدونم دیگر کار نیستیم، اما چون که این برادرایی که میگن استفاده میکنن فایده میبینن، شبکه‌ای که مثلا امروز میبینید شبکه آموزش نوین بعد از مگزینچی ها بگیم فروشنده ها از طرفای رسمیات و دیگر جاها بارهای خودشون به طور اپتوری از همین شبکه ما دسترس میکنن، چون که باوری کامل پیدا کرده هستن. بارهای کچ هست ان شاء الله. شما هم میتونید که کسایی که اگر در دیگر جاها بگیم که به خرید و فروش مشغول باشید میتونید که به نرخ‌های خیلی پایین‌تر برای همون اپتوری برای خودتون دسترس بکنید ان شاء الله و بتونید که کارهای خودتون پیش برید. مسئله اول ما خصوصا درباره همین 1 میلیونی پس ها برای شما یک سخن بکنم. 1 میلیونی پس همین عادی هست که از هم بگیم که بگیم پرسایترش همه هست تقریبا در همه جا شما را میبینید. در بعض جا ممکن حتی قیمت هم برای شما پیشنهاد بکنن، اما همین چیزی که ما امروز 990 روبلش کرده هستیم ارزان تر کرده هستیم. شما یکم فکر نکنید با که مثلا یه ارزان پدیده ها دیگر ان چیزی که همون چیزی که شما میبینید اورجینال تازه هم هست ان شاء الله. هرگز ما چیزی که بفهمیم که تقلبی است برای شما پیشنهاد نمیکنیم ان شاء الله. خب این مثال 990 روبل همون عادیش هست. بعد از این از با خوبترش مثال 30 درهم 1 میلیون پس از 30 درهم. بعد با 1 میلیون پس از لایف مثال این هم چیز خوب است. هر نیو قریب تقریبا یک هستن. همه پیچدها چیزای حلال زدگی پیچدها دیگر همش برادرها بسیار استفاده کرده هستن از این چیزا. من خودم شخصا تجربهشون کرده هستم. خوب اینا هستن برای خنکی ها، برای پرستاتی، برای مثال قوه مردانگی و مثال فایده بلند بردن دیگر چیزای خوب هستن ان شاء الله. فقط حرکت کنید شما هم که اینو پدیده و تقلبی و فند فریب خیلی زیاد شده، مخصوصا در بین همین برادران مسلمان خدمت همین کارا میکنن احتیاط باشید. خب برای چشم ان شاء الله بگم که مسئله سرم هست برای چشم روشن کردن، برای زرین چشم بگیم، برای خنکی ها و اسپلنی ها، خیرگی چشم ها، برای سرخی چشم ها، برای بسیار فایده های خوب داره ان شاء الله. این یک نوار مخصوص میکنیم برای شما بازم نفهمونیم. فقط در این نوار ما خلاصه وارتر میفهمونیم که وقت زیادی بند میرود. این الرحیق هست برای پمیت مستحکم کردن، برای شیرین های مادرای ما را زیاد کردن، کسایی که شیرده هستن، برای ایمونیته بلند کردن، برای بگم که مردهای همسردار بازم چیز خوب هست ان شاء الله. برای کمخونی، برای دیگر چیزا فایده خوب، برای شیلدوت اینها فایده خوب داره ان شاء الله. این تازه طبیعی برای وزن گرفتن، وزن گرفتن سمیون ون هست که شما میتونید که اشتهای شما را خیلی مستحکم زیاد میکند و وزن شما را زیاد میکند. مخصوصا برای ورزشکاران بسیار توصیه میکنم برادرها، چیزی که به حد افکتش تیز خیلی افکتی دارد. این هم که تیز کشد هم مریض هم بگیم که این دلیلش که هست، یعنی ارگینالش ان شاء الله. اما تازه ارگینال هست میداره که دسترس بکنید. و همچنین برای خراب شدن وزن کم کردن این هست چی سلیم سمیون این سمیون هست، این سلیم سمیون هست که میتونید دسترس کنید استفاده کنید. کپسول هست ان شاء الله.
بینندگان گرامی چوب مسئله هست برای شما، برای سولفا و انگینا و اسما و برای برانخیت و برای قرطق درد و گریپ و همین چیزا چیز خوب است تا در طبیعت انشاءالله. چیزی بعدی که از بینندگان گرامی کیست الخیندی هست برای بگم که زرین چشما، برای یز و گستری جلود که همچنین برای پراستاتیت و برای خنکی ها و برای الرژی و برای همین چیز خوب است. یعنی میتونید شما گرفته استفاده بکنید انشاءالله. و درباره این سیاه‌دانه از کپسوله چورنیتامین، کپسوله سیاه‌دانه، اینا دو نمودش، یک تاش مسلنی هست که مثال با کشیت خوبتر و بهتره 150 تا داره، این هم 150 دانه دارد. این پراشاکش هست، میتونید که از اون گرفته استفاده بکنید انشاءالله. چیزای خوب هستن، خیلی آسان هستن استفاده شون. و چیز بعدی هست همین هم چورنیتامین برای کودکان هست، روان سیاه‌دانه در کپسول. چیز بعدی که از بینندگان گرامی برای جگر، کپسول از تولگی یا ترشدگی است، برای جگر فایده خوب دارد انشاءالله. اینش هم برای جگر هست. بعد دوران هستن مخصوصا این میرم برادر هستن میگیرن پیش ورچه های روز در شهر هستن بردن نشون میتین، اونها هم حتی خیلی تعریف میکنن و توصیه شون میکنن که حتما استفاده بکنیم. مثلا برای جگر توریز که چیز خوب هست. خوب بینندگان گرامی، این برای زنهایی که برای بیماری های زنانه دارن، مدکه و تخمدان و خنکی ها و نمیدونم سوزاک و بعد مشکلاتی که زنها دارن، عموما یگانه نوار مفصل‌تر با میفهمیم، اما شما اینا بدونید برای زنها و جنسی زدارویه بیا هر چیزی خوب هست برای زنها. خوب برای درد پیوند درد و استرخاندروز ریماتیسم و برای نمک گرفتگی پاها و برای ورم کردگی پاها و پیوند و میان گریژه، برای کتفا، برای همین عموما پیوند دردها و خونکی از طرف بیرونی هست. اینها چیزی خوب است، مخصوصا بعد خنجر مصری طبیعی هست، به فایده خوب میکنه انشاءالله. اینش باشد برای درد گم کردن منطقه استحصالی اندونزی هست، بسیار این روزا مشهور شدگی هست انشاءالله که میتونه که گرفته استفاده بکنید شما برای خودتان. و بخیر روان سیاه‌دانه از 125 میلی گرم استحصالی گرفته هست، میتونه استفاده بکنه از هم، چون پیامبر درباره روان سیاه‌دانه گفتگی هستن که روان سیاه‌دانه برای بغیر از مرگ برای تمام بیماری ها برای شما میتونه که فایده بکند، فایده خشته برساند. این نیم لیترش هست افیوپسکی گلا کشته خوب است، این هم استحصالی گرفته فایده خوب میکنه انشاءالله. خوب بینندگان گرامی، بعد از این با چیزهایی که هست شامپون از برای مستحکم کردن موهای سر و برای دیگری از چون روان سیاه‌دانه و دیگر گیاه تیار میشود هر خیلش از ایرم چیزی خوب هست انشاءالله. شامپون تو طبیعی بیخی میکن، ممکن که بسیار از ریزش موهای سری ما امروز از روی چی باشد، از روی همین بگم که شامپون های خیمیکال دار باشد. کنجون این مسئله هست برای ایمنیته مستحکم کردن، برای پوست خوب کردن، برای کلسیم رساندن، چندین ویتامین های بدنی را رساندن. اینم خیلی فایده خوب میکند برای ما و شما، میتونه که استفاده بکنیم مخصوصا برای سیستم عصب مستحکم کردن. و بینندگان گرامی در اینجا مینوکسیدیل برای ریش و موی سر که میبینید اینش 5 فایده هست برای ریش و موی سر، میتونه که استفاده بکنید ارگین انشاءالله. و این دو نمود دیگه که میبینید هر دی اینها 15% هست، از این نمودش هم هست، از اینش هم هست انشاءالله، میتونه که دسترس بکنید. برادر و چندین نفر انشاءالله گرفته استفاده کرده هستن، از این تجربه شدگی هستن بگیم. خوب بینندگان گرامی در اینجا بود برای شما میتونه که مسئله خیل باز برای وسپلین خنکی ها، برای گرده، درد گرده، اون من وسپلین های معده و جگر دیگر ورمی هایی که میکنن برای این میتونه استفاده بکنید. مسئله خیل و بهترین انشاءالله چیز هست. و همچنین سویچه امانت هست که برای پراستاتیت و بیماری خنکی ها و ملایم کردن شکم دیگر ها بهترین فایده را داره انشاءالله. چیزای طبیعی با روان زغیر هست، اینا میتونه که انشاءالله استفاده کنید برای خودتان. همچنین بینندگان گرامی برای پسریت بسیار برادر سوال میکنم، برای پسریت هست که این نوعش هست که این چندین ماهاش که در حال تجربه کرده هستن برادر انشاءالله فایده شه اکو شفا الله میده، اما انشاءالله که بسیار از برادرها شفای دیدگی هست انشاءالله. همه این دورایی که میگیم شفا در دست ما و این دورها نیست، بلکه شفا در دست الله مهربان هست. و همچنین سکین رولر هست که برای استفاده کردن پوست رو و سر بدونه که هم پوست های شما را خوب بکنن، هم تاثیر مینوکسیدیل همراه با مینوکسیدیل تاثیر مینوکسیدیل خوبتر و تیزتر بکنه انشاءالله. و همچنین بینندگان گرامی در اینجا هست با بندکس، هم تبلت کش هست، هم سیراپش برای کرم استحصالی یکی از مصر، تبلت کش برای کلانسولا هست، سیراپش برای کودکان، میتونه که از این برای خودتان استفاده بکنید.
مسئله بعدی که میخوام برای شما برسونم بینندگان گرامی این هست که بسیاری از ما و شما امروز ممکن داروها را استفاده میکنیم، ترکیب اونها را ما نمیدونیم که چی هستند و دقت نمیکنیم. بسیاری از برادران که امروز با داروها سر کار میکنن معلومات خوب درباره هم داروهای میفروختن که خودشون ندونن، هر دارویی که باشه میگیرن توصیه میکنن. مثلا این دارو طبیعی هست بگیم، دارو شیمیکاتی ندارد، اما برای همین انسان های بی‌فرزند و برای پروستات و همین مسئله هم خوبه دیگر داروی خوب است، حتی بعض از ورش هایی را توصیه میکنن. اما همین را ما چندین بگیم خیلی زیاد از همین چیز ما گرفتگی بدیم برای برادرها، اما وقتی که خیلی مطالعه کردیم درباره ترکیبات سستاوش بگیم چی چیزا دارد، وقتی که ما متوجه شدیم که در ترکیبش یک دو نوع روغن هایی که از حیوان های وحشی هستن، اونها بگیم که ممکن حلال نباشن، و همین خاطر که ما گناه دیگر را به کلا نگیریم، همچنین ما دیم حالی هم خوب رفته ایستادگی هستونه که برای برادر خودمون توصیهش نکردیم که مبادا چیزی حرام در داخل بدنشون برود. یک چیزی هم میخوام برای شما برسانم که کسانی میخوان که از عطر خوشبویی های مقصد با صفت برای خودشون استفاده کنن، یکی از برادرای هست که در تاجیکستان دکان دارد و این برادرها بگیم که از دولت های خارج مستقیم همین دوخی را برای خودشان دسترس میکنن. میتونید که با صفت های خوب و نرخ های مثال دسترس برای خودتان دسترس بکنید. چندین نمودهای عطر و دوخی ها هست، برای خودتان دسترس کرده استفاده بکنید. رقماش هم در بالای اکران میبینید. انسان های باوری هستن انشاءالله. یا من ریکلام ندارم، این همچون برادر من چیزهاش را برای شما توصیه میکنم انشاءالله. امیدوار هستم که انشاءالله اولا که هرگز درد رو نبینید و دوما که انشاءالله اگر درد هم برای شما پیدا میشد الله مهربان شفا شد برای شما هر چیز زودتر و خوبتر نصیب بکند و انشاءالله که تا نوارهای بعدی الله مهربان نگهبان همه ما